دوستان ما از یکم کس برای هر یک تایشون $100 آماده کردگن در سیرکای در کامنتاری بده میدروین هنگامی رجیستراسیون پروموکودی یابونی را استفاده میکنین و شرطونه پر میکنین صاحب $100 میشین. شانسی خودتون ایدست نتین. سیرکا در کامنت. یا بسم الله یا بسم الله. صبح صادق مبارک برادران. همتون دو تن صحتی. یک خواب گنده دیدم با مد پیش که همه چی عیان میشه کو سالم با آخیر سه همه چی عیان میشه. با ایسا سال گو بوده، ایسا برادرها سال گو بوده، یه همه چی در خواب بوده. خیلی سال میمون بود، بسیار آرزه حوث دیدیم، میمون بازا بسیار شدن. ایسا سال گوه، شیر گو بسیار بخرین یا که نخرین. این شیر گو که فایده میکرد همون گوساله فایده میکرد. سربلندی همه داده تمنا. هواداران شهر محمد یوان یک قصه ای روزی خنکی زمستانی شهر مسکو بهر شما هواداران. قصه درباره خیتری بدنی زنکا. یا صالحه گفتنی زنک شوش میمره. خیلی چکار میکنن دیگه؟ ایسوس نالو و وایلا جنازه زنگاله میروین همونجا دیگه. زنی که افریز میره بالای تاوت میگیره، یه مقام گیری میکنه، ناله کده با این مره پرتافته کجا میری ای بهت جیز نیمه چی خیلی میشه. ای یه دو تا جنازه خانه است دیگه. یه تاش میفهمه گفاره گفته زنی که زور بده ادرساش میدونستم خودم از خالی میکردم میگرفتم شه. این زنک ای گفت میفهمن در سری جنازه چه میگه. واسه جان مرا پرتافته کجا میری در کوچه لاهوتی 22 خانه 8 کوارتری 13 تک تنها مرا پرتافته کجا میری. سربلند باشین برادرها. سلکه پایان ده بیزت یاد دارین. خرسندی بالای خرسندی را ببینید. برادرای غریب شهر محمد این روز یک قصه نوبتی بهر شما قصه میکنیم درباره همیشه الله. قصه درباره تاجدین سیوم بازا. قصه پیسند آمد سلکه پایان به درایه. تاجدین همه خزر رسی هم یک 2 ماه 3 ماه کار میکنه. یکون رئیس شافیر مگیره شه. رئیس این مگزین همه خیلی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا استال مگیره. تاجدین میتیکی برای خانده ینگل استریچت میکنه 10 دانه استال بر بس باشه. تاجدین همه که نگاه میکنه استالای خوشرو میای رد 1 تاشو میگیره خانهش ده میفراره. اوجه 9 تا میمونه. خیلی میده میبینه ینگل استریچت میکنه شه. ها تاجدین آمدی ها استالا را ودی ها شیخ زنگ زد که 10 دانه استال. تاجدین یادش خانهش فرواده اوجه 9 تا من دیگه. گفته حالی ینگل رو بام میکنه. گفته ینگل جان من فروادن بگیرم تو حساب کن. من گفته 10 من 9 من 8 من 7 من 6 من 1 2 3 4 10 تا. من رفتم. سربلند باشم برادر. حساب گم نکنه اختانه.